درود شنوندگان گرامی، گفتارمان را از سلسله خوانش ادبی آغاز می‌نماییم. با توجه شما کتاب کسینوفونت تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل تقدیمتان می‌گردد. گفتار 55. سلسله مذکور با هدایت و دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به چاپ رسید. کروشنامه اثری است که تربیه سرلشکر و حاکم آرمانی مردم فارس را در دوره هخامنشی‌ها تصویر می‌کند. آن همچون رمن تاریخی، ترجمه حالی و دستورنامه اداره‌کنی و راهبری تعبیر می‌شود. در آن در برابر هنرهای جنگی و لشکرکشی و صنعت جنگ و محاربه‌ها، همچنین دستورهای سیاسی و اخلاقی در آمیزش با قصه‌های مردمی، ترجمه حالی و تخیلات بدیعی تصویر می‌یابد که اکثر آنها در دایره طبقه برگزیده افینه صورت گرفته است. همچنین کروشنامه درباره خصلت و سیرت کوروش بزرگ معلومات می‌دهد. کتابی ششم، بابی سیوم. همه این عامه‌ای که از پس لشکر می آید تأثیرات بزرگ سازمان می دهد و اگر لازم شود به ما امکان می دهد که کمین برپا کنیم و دشمنان اگر ما را احاطه کردنی شوند مجبورند که راهی گردش باز هم دورتر را طی نمایند، چون که هر قدر مسافه بیشتر را طی کنند بی‌شبهه سست‌تر و ضعیف‌تر خواهند شد. چنینند دستورهای من برایتان. اما شما ارتاز و ارتگرس هر کدامتان گروهی 1000 نفره جنگاوران پیاده گردتان را در قفای فایتونها گذارید. شما فرنوخ و عزیدت گروهی 1000 نفره جنگاوران سواره خود را در قطار عمومی نگذارید، بلکه آنها را در حالت آماده باشی جنگی علاهیده در پس فایتون‌هایی که زنان را می‌برند صف آراسته، سپس همراه فرماندهان دیگر به نزد من برگردید. شما باید چنان آماده باشید که گویا اولین شده به جنگ وارد می‌شوید. تو هم ای راهبری جنگاوران سواره اشترها گروه‌های جنگیت را از پس فایتون‌های زنان گذار. هر آن چیزی را که ارتگرس به تو میگوید اجرا کن. شما راهبران فایتون‌های جنگی باید قرعه پرتایید و وقتی کسی که بخندد با 100 فایتون خود در پیش فلنگ جای گیرد. 200 فایتون دیگر از پهلوی فلنگ که به عمق قطارها در آمده اند، یکی از طرف راست و دیگری از طرف چپ حرکت خواهد کرد. چنین بودند فرمایش های کروش. اما ابردت شاه سوز گفت: ای کروش، اگر زید نباشی من با خواهش خودم تیارم موقعی را اشغال کنم که در مقابل فلنگ های دشمن جایگیر است. کروش از آماده باشی او مفتون گردیده دستش را سخت فشرد و سپس از پارس هایی که می بایست سواری فایتون های دیگر می جنگیدند پرسید: خوب
شما جنگاوران به این پیشنهاد راضی هستید؟ اما از بس که آنها جواب دادند که نمی خواهند از این شکوه و شرف دست کشند، کوروش به آنها فرمود که قرعه پرتایند و به ابردت طبق آن چنان اتفاق افتاد در جایی که می خواست موقعی بگیرد و آن در مقابل مصریان جایگیر بود. بعد همه پراکنده شدند و به اجرای فرمان کوروش پرداخته بعد از طعام شام و گذاشتن پاسبانگاه های نظارتی به جای خواب رفتند. کتابی ششم، بابی چهارم. پگاهی روزی دیگر کوروش به قربانی آغاز نمود و جنگاورانی باقی مانده که نهاریشان را خورده مراسم میریزی را به شرف خدایان اجرا کردند. قباهای زیبا، جوشنهای زرهدار و کلاههای با حشبتشان را پوشیدند. آنها از پایشان را نیز آرا دادند و پیشانی و سری سینه هایشان متاعهای زیبا پوشاندند. در بالای صغری اسب‌های سواری نیز لنگی ها و به پشت اسب‌های به فایتون‌ها بسته شده تفره‌هایی را که پهلوهای آنها را محافظت می‌کردند پرتافتند. تمام لشکر از عکس روشنی تجهیزات مسی می‌درخشید و از رنگ ارغوانی شعله می‌زد. فایتونی چارچرخداری ابردت که به آن 8 اسب بسته شده بودند با آرایشش مخصوصاً با حشمت می درخشید. در آن حال خود او جوشنی کتانی پوشیده بود که در میان مردم کشورش معمول بود. پنفه به او جوشنی نوی طلایی و کلاهی طلایی، اینچنین آریج بندک ها و دستبندهای وسیع، قبای ارغوانی که تا به پاشنهایش می رسید و زینتها برای کلاهی یاقوت رنگی او آورد. همه آن را با فرمایش او پنهانی از شوهرش با گرفتن اندازه لباسهای جنگی او تیار کرده بودند. ابردت از دیدن این آرایش در حیرت ماند و از پنفه پرسید: زنم، آیا تو در حقیقت خودت را از لباسهای قیمت بهایت محروم کردی تا که این زره را برای من آماده کنی؟ نه، قسم به نام زیوس، جواب داد پنفه، حد اقل نه آن قسمتی از همه گرانبهای آنها، زیرا تو برایم زینت زیباترین خواهی بود. اگر در نزد دیگران همان گونه‌ای که من تو را می بینم حاضر شوی. این سخنها را گفته پنفه به او کمک کرد که لباسهای زره ساختی نو پوشد و خودش سعی می ورزید تا اشکهایش را که برخلاف ارادهش از رخسارهایش می ریختند پنهان دارد. چون ابردت که پیشتر هم توجه کس را جلب کرده می توانست همه این لباسهای زره ساخت را پوشید، و چشم همه دیگران جنگاوری زیباترین و عالی جنابترین نمودار شد و همه این بر علاوه آن بود که طبیعت به او هدیه های خود را سخاوتمندانه عطا کرده بود. و جلوی اسب فایتون کش را گرفته الکی برای سوارشوی به آن آمادگی گرفت که در این حال پنفه فرمان داد
تا همه دیگران از راه او خودشان را به کناره گیرند و با چنین سخنان به او مراجعت کرد. اگر یگان وقت زنهایی بودند که حیات شوهران خود را از حیات خودشان قیمت دانستند، پس بدان ابردت که من یکی از آنهایم. آیا من باید این گفته‌ام را اثبات کنم؟ آخر رفتاری من باید در این باره از هر سخنی که امروز گفته شده اند باوری بخشتر به نظر می رسند. با وجود این، ناوابسته از آن که احساس من نسبت به تو چنان که خودت می دانی خیلی عمیقند، من آماده‌ام به خاطر محبت مشترک ما قسم بخورم که برای من در یک قبر بودن با تو که شجاعت خود را اثبات کرده ای آسان تر است نسبت به حیات بی‌ناموسانه با شوهری که خود را شرمنده و شرمسار کرده باشد. برای هر دوی ما، هم برای تو و هم برای خودم، سرنوشت خیلی عالی جناب می خواهم. ولی از همه مهم و گمان من آن است که ما در نزد کروش خیلی قرض داریم، زیرا وقتی که مرا اسیر گرفته همچون غنیمت به او دادند، او مرا نه همچون غلام و نه همچون کنیزک آزاد اما شرمسار شده گرفتن نخواست، بلکه برای تو نگاه داشته همچون زنی برادرش در زیر حمایه خویش گرفت. بغیر از این، وقتی که ارسطو او را ترک کرد، من به او وعده دادم که اگر اجازت دهد قاصدی را برای آوردن تو بفرستم و پس در سیمای تو به نزدش جنگاور حاضر آمد که هم در صداقت و هم شجاعت از ارسطو خیلی بالاتر است. چنین گفت پنفیه. ابردت از سخنان وی مفتون گردیده با دستش سری او را سیله کرد و نگاهش را به آسمان برداشته خطاب کرد: زیوس اعظم، بگذار من مردی لایق پنفیه و دوستی شایسته کروش باشم که ما را اینقدر گرامی داشته است. چنین گفت و دری فایتون را گشاده و بالای آن سوار شد. وقتی که فایتون کش دری فایتون را از پسی او پوشید، پنفیه دیگر چطور به او اظهار نمودن محبتش را ندانسته یک کنج فایتون را بوسید. قافله او پیش می رفت و پنفیه ناعیان از شوهرش از قفای او تا دم راست استاد که ابردت به عقب رو گرداند و او را دیده گفت: آرام شو پنفیه. گفت او: خیر، وقتی برگشتنت رسیده است. آنگاه خواجه سرایان و کنیزک ها پنفیه را برداشته و به سوی فایتونش برده و بالای آن شنانده پرده های فایتون را پایان کشیده. هرچند ابردت و فایتونش منظره با شکوهی را می ماند، اطرافیان جرأت نکردند که تا از نظرها دور رفتن پنفیه به آن نگاه کنند. وقتی که کروش هنگام قربانی فاری نیک گرفت و لشکر موافق فرمان او صف آراست، در مسافه کمی از همدیگر دورتر یک چند پاسبانگاه های نظارتی گذاشت و همه فرماندهان را به نزدش دعوت نموده با آنها با سخنان زیرین مراجعت کرد: دوستان، هم پیمان های دلاور، خدایان هنگام قربانی ها برای ما چنین فال های نیک را مانند آن زمانی نشان می دهند که بار اول پیروزی به دست آورده بودیم. در نوبت خود من می خواهم به شما درباره وضعیت‌های خاطر رسان نمایم که به اندیشه من شما را وادار می کنند که به جنگ با روح بلندی بیشتر وارد گردید
در حقیقت شما در امور نظامی نظر به دشمنان خود تجربه بیشتر اندوخته اید. شما یک جای زندگی کرده یک قطار بزرگ جنگی را نسبت به آنها طولانی تر نگاه داشته اید. شما اشتراکچیان غلبه عمومی بودید، در حالی که آنها در اکثریت احوالشان اشتراک کنندگان مغلوبیت عمومی می باشند. در خصوص جنگاورانی که هم از این جانب و هم از آن طرف هنوز در محاربه ها شرکت نورزیده اند، در بین دشمنان این نوجویان در قطار همسایه های خود خائنان را می بینند. در حالی که شما رفیقانی نوی جنگاوری ما می دانید که در جنگ ها پهلو به پهلو با آدمان قرار می گیرید که به کمک رفیقان خود همیشه آماده اند. طبیعی است از جنگاورانی که به همدیگر باوری دارند انگیزه های عمومی مبارزه و از همدیگر لحظه قفا نماندن را انتظار می شوند و آنهایی را که ناباوری فرا گرفته است تنها درباره یک چیز فکر می کنند: چطور از میدان جنگ زودتر گریخته روند. پس بیایید دلیرانه به مقابل دشمنان با فایتونهای خوب مجهز شده خود بر ضد جنگاوران بی محافظت آنها با جنگاوران سواره خود که در آن هم آدمان و هم اسبها یک خیل مسلح می باشند و مقابل سواران بی سلاح آنها حمله نماییم. ما فوراً جنگی تن به تن را بر گردن آنها تحمیل می کنیم. اما جنگاوران پیاده‌گرد آنها باشند، اکثریت آنها همان سربازانی هستند که پیش از این با ایشان جنگ کرده بودیم. جنگاوران نو فقط مصری هایند، ولی آنها نیز خیلی بد مسلحند، زیرا سپری آنها چنان کلان است که به علت آنها برای سربازان جنگ و حتی در پیششان دیدن چیزی را دشوار می گرداند. در صف 100 نفره آراسته شدن آنها باشد، بی شبهه به استثنای چند جنگاوران صف پیش برای اشتراکشان در جنگ مانع ایجاد می کند. از طرف دیگر اگر آنها امید داشته باشند که با یک حمله عادی ما را از موقعمان بیرون می آورند، پس پیش از همه باید به فایتونهای ما، یعنی به قوه آهن که بر قوه اسبها ضم می شود، مقابلت نمایند. و آنگاه حتی اگر یک قسم آنها زنده ماند، چگونه می توانند در یک وقت هم با جنگاوران سواره، هم با فلنگ و هم با فایتونهای مناره شکل نظامی ما جنگ کنند؟ چون که جنگاوران این مناره ها به ما کمکی کلان می رسانند. برعکس آنها دشمنان را از بالا ضربه زده در وضعیت دشوار می گذارند و آنها را از امکانیت ادامه جنگ محروم می سازند. واقعاً اگر شما گمان دارید که به یگان چیز دیگری نیز نیاز داشته باشید، در این باره به من بگویید. با مدد خدایان از چیز کمی نخواهیم داشت. عموماً اگر کسی چیزی گفتنی باشد بگوید، اما اگر کسی نخواهد به مکان ذبح قربانی ها رود و به خدایانی که به نامشان این قربانی ها را آورده ایم دعا گفته به گروه های جنگیتان برگردید. بگذار هر یکی شما به جنگاوران خود عیناً همین دستورهایی را دهید که از من گرفته اید و بگذار هر کس در پیش زیر دستانش با سزاواری مرتبه بلند خود حاضر شود و ناترسیش را هم در نمود ظاهری، هم در چهره روی و هم گفتارش نشان دهد. شما گفتار 55 را
از سلسله خوانش ادبی از روی اثر کسینافوند تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم جان حمیدزاده.